شما یک پدر بزرگ مهربون ژاپنی رو تصور بکنید که همراه خانواده‌اش، نوش و دختراش به خونه برگشتند. زمانی که همه دارن چمدوناشون رو باز میکنند، پدر بزرگ متوجه یک بوی مشمئز کننده که توی تمام خونه پیچیده میشه. پس میره تا منشأ بو رو پیدا کنه. وقتی به اتاق خواب یکی از نوه‌هاش میرسه، متوجه میشه که اون بوی فساد از داخل این اتاقه. به کمد دیواری اتاق نزدیک میشه، بوی بد شدت میگیره و آروم یکی از درهای کمد دیواری رو باز میکنه. همون لحظه کلی کیسه سیاه زباله از توی کمد دیواری روی سر و صورت اون میافتند. طولی نمیکشه که اون پدر بزرگ ژاپنی مهربون متوجه میشه کیسه هایی که روی سر و صورتش افتادند حاوی جسد تکه تکه شده یک آدم هستند. سلام به همراهای کانال چای و جنایت، من الی هستم. اینجا میایم یک لیوان چای میریزیم، اجازه بدید. یک لیوان چای میریزیم و با هم دیگه پرونده های جنایی رو باز و بررسی میکنیم. قبل از شروع ازتون میخوام که لطفاً کانال رو حمایت کنید، لایک بذارید، کامنت بگذارید، سابسکرایب کنید، برای دوستاتون بفرستید و هر جوری که میتونید از کانال چای و جنایت حمایت کنید. دیگه بریم سراغ پرونده ژاپنی امروز. برای پرونده امروز یک بار دیگه به ژاپن بزرگ و زیبا میریم. در شهر توکیو هستیم. توکیو با 13 میلیون نفر جمعیت یکی از مهمترین و شناخته شده ترین شهرهای ژاپن. در این شهر پارلمان ژاپن وجود داره و از نظر مرکزیت شهر مهمیه. همه ما میدونیم که شهریه بسیار زنده و شلوغ و در هر ساعتی از شبانه روز بیداره. برای روایت پرونده امروز باید به یک منطقه خاصی از توکیو بریم. منطقه پر رفت آمدی به نام شیبویا. در واقع این منطقه در نزدیکی چهارراه بزرگی واقع شده که خیلی هم معروفه و هر وقت راجع به این شهر دارن صحبت میکنند این چهارراه رو نشون میدند. خلاصه که شلوغ‌ترین جاده شهر مرکزیت خاصی هم داره. در این منطقه یک مطب دندون پزشکی واقع شده که متعلق به خانواده موتو هست. این خانواده نسلا در نسل پزشک هستند، دندون پزشک هستند و در همین مطب طبابت میکنند. ممکن ارث عجیبی باشه، اما از پدر به پسر، پدر بزرگ همگی دندون پزشک بودند. این خانواده 3 فرزند دارند. کوچکترین فرزند اونها آتسومی که 20 سالشه، فرزند وسطی اونها یوکی که 22 سالشه و از اونجایی که راجع به یک پرونده ژاپنی صحبت میکنیم، راجع به پسر بزرگتر اونها اطلاعاتی در دست نیست، نه سنش نه اسمش، فقط مشخصه که راه پدر رو ادامه داده و توی همون مطب پزشکی طبابت میکنه و دندون پزشکه. در ژاپن همونطور که خودتون میدونید یک موج کمالگرایی برای جوانها وجود داره که باید در سطح عالی درس بخونند، شغل خیلی خوبی داشته باشند و فشار زیادی روی جوانها هست. به همین دلیله که متاسفانه ژاپن یکی از معدود کشورهاییه که آمار خودکشی بالایی داره. خب به خانواده موتو برمیگردیم. مسلماً این خانواده هم از فرزندانشون انتظارهای بالایی داشتند، به خصوص از آتسومی و یوکی که کوچکترین بچه‌های خانواده بودند و انتظار داشتند که مثل برادر بزرگترشون اونها هم دندون پزشک بشن. اما هر دوی این بچه‌ها یک مشکلی سر راه دندون پزشک شدنشون وجود داشته. اول از همه یوکی پسر وسطی یک مشکل حادی داشته. اونم این بوده که نمره‌هاش خیلی خوب نبوده، نمیتونسته روی درس‌ها تمرکز کنه و از اونجایی که خب خانواده سطح بالایی داشتند که ثروت زیادی داشتند، برای اون معلم‌های خصوصی می‌گرفتند، اما تحت هیچ شرایطی حتی وقتی خودش هم تلاش می‌کرده نمیتونسته نمره‌های خوبی بگیره. مسلماً یوکی برای ورود به دانشکده پزشکی نیاز به نمره‌های بالایی داشته، یک میانگین نمره خوب، معدل خوب نیاز داشته و با یک معدل پایین حتی موفق نمی‌شده که امتحان ورودی دانشکده دندون پزشکی رو بده. دختر کوچیکتر خانواده یعنی آتسومی که 20 سالش بوده یک مشکل دیگه داشته. البته مشکلش مثل برادرش یوکی نبوده. اتفاقاً دختر خیلی باهوشی بوده، نمرهاش خیلی بالا بوده، اما خودش دلش نمیخواسته که دندون پزشک بشه. یعنی یک شخصیت مستقل و شورشی داشته. مسلماً این طرز فکر آتسومی تنش زیادی تو خانواده موتو ایجاد کرده بود. به خصوص این که آتسومی میخواست در آینده بازیگر و مدل بشه. این حرفو از نقطه نظر خانواده موتو که یک خانواده سنتی هستن
لبخند میزنم که همینطوری بد بود که دخترشون نمیخواست دندون پزشک بشه، اما حالا که میخواست بره توی زمینه‌های هنری و مدل و بازیگر بشه انگار 100 تا فحش بهشون داده بودن. خانواده اغلب با آتسومی داشت بحث میکرد، همیشه با هم تنش داشتند، ولی اون کار خودشو میکرد و روی هدف خودش پافشاری میکرد. همونطور که گفتم خب خانواده وضعیت مالی خوبی داشتند و سرمایه‌شون رو برای خرید دفاتر، مغازه‌ها، املاک خرج کرده بودند و نیمی از این سرمایه گذاریشون رو به دست فرزندانشون داده بودند. می‌خواستند که فرزندان خانواده آدمای مسئولیت پذیری بار بیان. این میشد که مدیریت یک سری از این املاک رو به اونها داده بودند. از 0 تا 100 مدیریت این املاک رو، تعمیرات رو، خرید و فروش، اجاره دادن، همه چیز دست فرزندانشون بوده. مسلماً بچه‌ها پولی که از این بیزنس ها در می آوردند رو هم توی جیب خودشون میگذاشتند. یک روز که آتسومی از تنش با خانواده‌اش خسته شده بود که هر صبح و ظهر و شب می‌خواستن متقاعدش کنن که تحصیلاتش رو ادامه بده، بالاخره تصمیم میگیره که سرمایه‌اش رو برداره و یه آپارتمان نقلی برای خودش اجاره کنه و دیگه با اونها زندگی نکنه. در همین دوره‌ای که آتسومی مستقل میشه، در یک آکادمی مد و بازیگری هم ثبت نام میکنه. میشه گفت که به اندازه کافی هم با استعداد بود که در یک مدت زمان کوتاه موفق میشه که در بازیگری یک جایی بگیره در کاستینگ یک سریال تلویزیونی که از یک انیمه اقتباس شده بود. بر اساس معیارهای جامعه اون زمان، معیارهای ژاپنی، کاراکتری که آتسومی میخواست نقشش رو بازی کنه یکم کاراکتر مختص به بزرگسالان بود و یک نقش تحریک پذیر داشت. یعنی شباهتی به شخصیت‌های کلاسیک سریال‌های ژاپنی نداشت و یک مقدار محتواش جنسی بود میشه گفت. خب خانواده موتو همینجوری با بازیگر شدن آتسومی مشکل داشتند، چه برسه به اینکه همچین نقشی رو بخواد بازی کنه. اما اون نمیخواست تسلیم بشه و همینجور به راه خودش ادامه میده. انقدر روی هدف خودش پافشاری میکنه که بالاخره خانواده متقاعد میشند که نباید باهاش کاری داشته باشند و بهش میگن که میتونی برگردی با ما زندگی کنی به شرطی که راجع به شغلت دیگه با ما صحبتی نکنی و ما هم از این قضیه چشم پوشی میکنیم و دیگه راجع به دندون پزشکی با تو صحبت نمی کنیم. این میشه گفت یک صلح تقریبی رو به خانواده موتو برگردوند. اما آتسومی همچنان با برادر وسطیش یعنی یوکی مشکل داشت. یعنی پسر وسطی خانواده یوکی شده بود کاسه داغ‌تر از آش، همیشه داشت با خواهرش دعوا می‌کرد. وقتی میدید که نمره‌هاش انقدر خوبه و برخلاف خودش میتونه توی راه پدر و مادرش پا بگذاره اما این کار رو نمی‌کنه و بدتر از اون داره دنبال علایق خودش میره، دقیقاً کارهایی که یوکی نمیتونست انجام بده، از آتسومی عصبانی میشد و هر وقت که میدیدش بهش توهین می‌کرد، بهش تیکه مینداخت. در حدی روابط بدی با آتسومی داشت که اون رابطه‌شو با یوکی قطع کرده بود. نه اینکه آتسومی با بقیه افراد خانواده رابطه خوبی داشته باشه. از همون کودکی تمام فرزندان خانواده موتو با همدیگه مشکل داشتن، چون مادر و پدرشون اونها رو توی رقابت ناسالم با همدیگه مینداختن و همش اونها رو با همدیگه مقایسه میکردند. اما در اون زمان انقدر تنش بین آتسومی و یوکی بالا گرفته بود که هیچ وقت همچین تنشی رو توی خانواده حس نکرده بودند. خب به 30 دسامبر سال 2016 میرسیم که همه خانواده مشغول آماده سازی همه چیز برای جشن سال نو هستند. مسلماً در جشن سال نو همه میخوان کنار عزیزان و خانواده هاشون باشند و خانواده موتو هم از این قاعده مستثنا نبود. اونها هم توی این برهه میخواستند پیش پدر و مادر مادری خانواده برند و این جشن رو با اونها بگذرونند. باید به یک شهر دیگه میرفتند، چند ساعت رانندگی میکردند و روز 3 ژانویه به خونه برمیگشتن، یعنی بعد از تعطیلات. خب پدر و مادر و برادر بزرگتر خانواده موتو تصمیم میگیرند که به خونه پدر بزرگ و مادر بزرگ برند، اما یوکی و آتسومی با اونها نمیرن. یوکی باید توی خونه میموند برای اینکه باید توی دوره‌های فشرده سازماندهی شده توسط مدرسه شرکت میکرد که برای دانش آموزای میشه گفت تنبل و یکم مشکل دار تشکیل میشد. از اون طرف آتسومی خودش نمیخواست که با اونها جایی بره، چون نمیخواست که برای 4-5 روز تمام زیر فشار خانواده سمی خودش باشه و اصرارهای اونها، اصرارهای مادر بزرگ و پدر بزرگش راجع به کاری که داره انجام میده و کلا قضاوت کردنش. یکم قبل از اینکه خانواده راه
راه بیفتند. طبق معمول توی خانواده دعوا رخ میده. مادر خانواده و یوکی و آتسومی داشتن با هم دعوا میکردند. یک طوری که وسط دعوا یوکی برمیگرده به آتسومی میگه تو اصلا لیاقت این رو نداری که عضو خانواده موتو باشی و باید خجالت بکشی از کاری که داری انجام میدی و راهی که درش قدم گذاشتی. و وسط این دعواها مادر خانواده یه جورایی طرف یوکی رو میگیره. خلاصه بعد از این دعوای بزرگ خانواده راه میافتند و مادر خانواده موتو نمیدونسته که این دعوای آخر، این حرفهای بدی که رد و بدل شده، آخرین حرف‌هاییه که با یکی از بچه‌هاش میزنه و نمیدونست که آخرین باریه که یکی از بچه‌هاش رو زنده میبینه. خانواده روزهای جشنشون رو پیش خانواده مادری میمونند و همه چیز خیلی خوب پیش میره و روز 3 ژانویه به خونه برمیگردن، یعنی به توکیو برمیگردند. با خودشون پدر بزرگ مادری رو هم میارن. خانواده همگی یکم نگران بودند چون توی این چند روزی که خارج از شهر بودند موفق نشده بودند که با بچه‌های خانواده تماس بگیرن. از طرفی فکر می‌کردند که خب قبل از رفتن یه دعوای بزرگ کردن و شاید طبیعیه که نتونستند با بچه‌ها حرف بزنن. وقتی به خونه میرسند متوجه میشن که هیچ کس خونه نیست، هیچ کدوم از بچه‌ها خونه نبودند و به محض اینکه پاشون رو توی خونه میگذارند متوجه یک بوی به شدت مشمئز کننده میشن. یک بوی بسیار قوی که متوجه نمیشدند که منشأش از کجاست. پس شروع میکنن دوباره با آتسومی و یوکی تماس گرفتن و براشون مسیج مینویسند که این بوی بد توی خونه از کجا میاد. بالاخره یوکی جوابشون رو بعد از 5 روز میده و بالاخره با مادرش تماس میگیره و بهش میگه که این بوی بد از آکواریوم توی اتاق من میاد. میگه چند روزه که ماهی توی آکواریومش مرده و موفق نشده که تمیزش کنه و دور بندازتش. خب این توضیح با اینکه بو خیلی قوی بوده یک مقدار قابل قبول بوده. پس مادر قبول میکنه و همه شروع میکنن به باز کردن چمدونا. اینجاست که پدر بزرگ خانواده سعی میکنه که یک کمکی به خانواده بکنه. مثل تمام پدر بزرگا و مادر بزرگای دنیا باید یک کار مثبتی برای خانواده‌اش انجام میداده. پس میگه که تا وقتی که دارید چمدونا رو باز میکنید من میرم و آکواریومو تمیز میکنم و ماهی رو دور میندازم. اما پدر بزرگ، این پدر بزرگ مهربون، به محض اینکه دم در اتاق یوکی میرسه بدون اینکه حتی داخل اتاق بشه چشمش به آکواریوم میفته و متوجه میشه که ماهی یوکی کاملا زنده است. داره شنا میکنه، بالهاشو تکون میده، کلا حالش خوبه. پس پدر بزرگ تصمیم میگیره که متوجه بشه این بوی قوی از کجا میاد. یکم بو میکشه و متوجه میشه که بو از روبروی کمد دیواری اتاق یوکی میاد. به محض اینکه پدر بزرگ در کمد رو باز میکنه یک سری کیسه سیاه سنگین روی سر و صورتش میافتند. یک نفر کمد دیواری اتاق رو با کیسه های زباله سنگین پر کرده بود و فقط چند ثانیه طول میکشه که پدر بزرگ متوجه میشه که اون کیسه های زباله مشکی حاوی جسد تکه تکه شده نوش آتسومی هستند. شما نمیتونید شوکی که به خانواده موتو تو این لحظات وارد شده رو تصور بکنید. از مسافرت به خونه برگشتند و دارند بوی تجزیه شدن بدن دخترشون رو استشمام میکنند. خب بلافاصله همگی به یوکی مشکوک میشند چون اولا راجع به ماهی دروغ گفته بود که ماهیش مرده، دوما اتاق متعلق به اون بود و سوما فقط اون بود که با آتسومی توی خونه تنها مونده بود. پس یک کار هوشمندانه میکنند. بدون اینکه به یوکی چیزی بگند با نیروهای پلیس تماس میگیرند. نیروهای پلیس به خونه موتوها میرسند و همراه خانواده منتظر برگشتن پسر خانواده میشند. یوکی خیلی خوشحال و خندون از مدرسه به خونه برمیگرده بدون اینکه بدونه چه اتفاقی منتظرشه و مشخص نیست که چه چیزی توی ذهنش میگذشته که اون همه کیسه زباله رو این همه روز توی کمدش نگه داشته و قبل از اینکه خانواده‌اش بیان از شرشون خلاص نشده. به محض اینکه یوکی پاشو توی خونه میگذاره پلیس ها اون رو دستگیر میکنند و این خبر مثل بمب توی توکیو میترکه. این پرونده آنچنان افکار عمومی رو در واقع در عرض چند ساعت تکون داد و ضربه زد که همه شروع کردند به جبهه گرفتند. یک سری طرف یوکی رو میگرفتند، یک سری خب حرفای بدی راجبش میزدند. خیلی داشتند نظریه پردازی میکردند راجع به انگیزه قاتل. انقدر نظریه پردازی بالا میگیره در غیاب اطلاعات، چون همچنان داریم راجع به پلیس ژاپن صحبت میکنیم که اطلاعاتی نمیده، که کم کم داشتن
داشتند راجع به آدمخواری و نکروفیلیا نظریه پردازی می‌کردند. خانواده موتو بالای مطب پزشکیشون زندگی می‌کردند، یعنی واحد مسکونیشون بالای مطبشون بوده. به محض اینکه اخبار منتشر میشه، اسم قاتل میاد وسط، اسم مطب دندون پزشکی مطرح میشه، همه میریزن جلوی مطب اینها، جلوی خونه اینها، برای اینکه خب خانواده مطرح شده بودند، دندون پزشکای مطرحی بودند و همه تقریبا میشناختنشون توی این منطقه. کلی مردم و رسانه ها روبروی خونشون جمع میشدند و همه اطلاعات میخواستند. بعضیا هم خب مسلما داشتن به یوکی فحش میدادن و تحقیرش میکردند. اون زمان بلافاصله یوکی درخواست وکیل میکنه و بعد از یک مشورت کوتاه با وکیل تصمیم میگیره که تمام واقعیت رو به کارآگاهان پرونده بگه که شاید پروسه محاکمش رو راحت تر بکنه و توی حکمش یک تخفیفی بگیره. یوکی راجع به روزهای اخیر شروع میکنه به صحبت کردن، اما یک سردی خاصی و یک دقت و جزئیات نگری عجیبی داشته. میگه که در 30 دسامبر زمانی که خانواده‌اش حرکت کردند تا به مسافرت برند، آتسومی به اتاق یوکی رفته تا ادامه دعوا رو باهاش بده، چون دعواشون نصفه مونده بود. میگه که آتسومی توی اتاق من شروع میکنه به من توهین کردن، به من میگه که تو یک لوزر هستی، یک بازنده‌ای، تو همیشه به من حسادت میکنی و خلاصه بهش کلی توهین کرده بود. واقعا هم به خواهرش حسادت میکرد، چون موفق شده بود که کاری رو که خودش میخواد توی زندگیش انجام بده و تسلیم والدینشون نشه. این کاری بود که دقیقاً خود یوکی موفق نشده بود که انجام بده. این قسمت داستان میدونم که باور نکردنیه، اما یوکی میره از کلکسیون خانوادگیشون، چون خانوادهشون کلکسیون سلاح‌های سرد سنتی جمع می‌کردند، از کلکسیون خونشون یک شمشیر کاتانا برمی‌داره. درست شنیدید، یک شمشیر بلند کاتانا برمی‌داره و با اون محکم بارها و بارها توی صورت خواهرش ضربه میزنه. بعد از اینکه بارها با شمشیر توی صورت خواهرش ضربه میزنه، آتسومی از هوش میره. اما یوکی میخواست مطمئن باشه که خواهرش رو کشته. انقدر خشمگین بوده که میخواسته به کارش ادامه بده. پس میره تو حموم، یه حوله میاره و اون رو دور گردن آتسومی میپیچه و شروع میکنه به کشیدن. میخواسته خواهرش رو خفه کنه. توی اعترافاتش دقیقاً اشاره کرده بود که 3 ثانیه تمام حوله رو میکشه و فشار میده. یعنی انقدر به جزئیات دقت کرده بود و انقدر تو حال خودش بوده زمان انجام این کار. اما بعد از اون متوجه میشه که هنوز هم آتسومی داره نفس میکشه و زنده است. اینجاست که میبینه بس نیست کارایی که انجام داده، بدن خواهرش رو روی زمین میکشه تا دستشویی میبره، توی حموم وان رو پر آب میکنه و سر آتسومی رو توی آب نگه میداره تا زمانی که آتسومی غرق بشه، یعنی خفه بشه توی وان. اینجاست که موفق میشه بالاخره بعد از 3 تلاش ناموفق خواهرش رو به قتل برسونه. بعد از اون میره شمشیر بلند کاتانا رو بر میداره و توی همون حموم بدن خواهرش رو قطعه میکنه. یعنی واقعا پرونده وحشتناکیه. تا حالا ندیده بودم یک کسی رو با شمشیر قطعه کنن تو پرونده‌های جنایی. بعد از سلاخی کردن خواهرش، تکه های بدنش رو داخل کیسه زباله مشکی میندازه، توی کمد دیواریش قایم میکنه و بعد از اونم خودش رو میشوره و خیلی آروم و ریلکس به مدرسه میره. در اون روز تحصیلی هیچ کدوم از همکلاسیاش، دوستاش، اساتیدش متوجه نشده بودند که یک تغییری توی رفتار یوکی اتفاق افتاده. یعنی انگار نه انگار که یک قتل اینطور خشن و خام انجام داده بود. به نظر می رسید که هیچ رفتار عجیبی نمی کنه و اون روز هم آرومه مثل روزهای دیگه. کاراگاهان اینجای داستان متوجه نمی شدن که انگیزه یوکی چی بوده که این کیسه های زباله جسد خواهرش رو توی اتاق خوابش نگه می داشته. قدم بعدی اون چی بوده؟ چرا روزها توی همون اتاق خوابیده، غذا خورده، با کامپیوترش کار کرده و قبل از اینکه والدینش برگردند چرا سعی نکرده که جسد رو پنهان کنه یا دور بندازه؟ میدونم خیلی عجیبه، اما بعد از این اعترافات خانواده موتو تصمیم میگیرند که کنار پسرشون بایستند. براش بهترین وکلای توکیو رو میگیرند و تمام هزینه‌های حقوقی اون رو متقبل میشن. انگار خانواده موتو از روز اول این دختر آتسومی رو نمیخواستند. متاسفم که این رو میگم، اما این پرونده من رو یاد پرونده های ایرانی زنکشی و دخترکشی میندازه که اصولاً اگر قاتل یکی از اقوام باشه، یکی از اعضای خانواده باشه، همه کنار قاتل میستند و انگار اصلاً مهم نیست که یک زن و دختر رو از دست دادند.
اصولا هم حکم‌های خیلی سنگینی نمیگیرند. در مورد پرونده یوکی و آتسومی همه چیز مشخص بود، یعنی 100% یوکی خود قاتل بود و تنها چیزی که باید چکش میکردند و کنترل میکردند بیماری روانی و حالات روحی یوکی بود که در زمان انجام این قتل آیا مشکل روانی داشته یا نه. اینجای پرونده هم خیلی عجیبه، این نتیجه گیری خیلی عجیبه و راجبش برام بنویسید توی کامنت ها. یوکی رو بعد از چندین آنالیز و تحلیل توسط روانشناسان پلیس متفق القول اعلام میکنند که در زمان قتل خودش نبوده، نتونسته تصمیم گیری بکنه. البته بیماری روانی خاصی رو بهش نسبت نمیدن، فقط میگن که بسیار عصبی و خشمگین بوده و توی حال خودش نبوده. اما به نظر من خیلی عجیبه اگر این قتل ثمره یک خشم آنی بوده باشه، همون بعد از اینکه با شمشیر ضربه زده باید تموم میشده. این آدم بارها و بارها پشت سر هم سعی کرده که خواهرش رو بکشه، با یک دقت خاصی رفته شمشیر آورده، بعد سعی کرده با حوله خفش کنه، بعد توی وان خفش کرده. میدونین خیلی عجیبه، خشم آنی نیست، این خشم چند ساعته است انگار. به طور غم انگیزی بعد از تمام پولهایی که خانواده موتو خرج وکیل‌های پای یک میکنه و نظریه عجیب روانشناسان دادگاه به یوکی فقط و فقط 8 سال حبس میدن. تصور کنید که این آدم خواهرش رو با شمشیر سامورایی کشته و فقط 8 سال بهش حبس دادند. این حکم باعث خشم اذهان عمومی میشه. افراد زیادی بر علیه این حکم بودند. خیلی هم میگفتند که یوکی اینقدر دقیق و با جزئیات مراحل قتل رو تعریف کرده که یعنی از خودش بیخود نبوده. براشون سخت بود که بپذیرند این آدم دقیق حسابگر اختیار خودش رو از دست داده باشه. پس یک اعتراض توسط دادستان به حکم میزنند و دادگاه تجدید نظر برگزار میشه. خوشبختانه یا متاسفانه قاضی جدید تصمیم میگیره که 8 سال برای یوکی واقعا حکم کمیه و اون رو فقط و فقط به 12 سال افزایش میده. تکرار میکنم، یعنی 12 سال حبس برای کسی که خواهرش رو با شمشیر کشته. مسلماً افراد زیادی هستند که هنوز فکر میکنند که این حکم منصفانه نبوده، ولی خانواده موتو تمام قد کنار پسرشون ایستادند و پشت سر هم با رسانه ها مصاحبه میکردند و راجع به آتسومی بد حرف میزدند. میگفتند که یک دختر سرکش عصیانگری بوده که نمیشده کنترلش کرد و خیلی هم بد حرف میزده و احتمالاً یک توهین بدی به پسرمون کرده. در سال 2021 یوکی موتو بعد از اینکه دوران حبسش رو سپری میکنه از زندان آزاد میشه با تغییر نامش که الان معلوم نیست کجاست و داره چی کار میکنه. یک مرد آزاده و داره توی این جامعه زندگی میکنه. خیلی خیلی پرونده هرس دراری بود، یعنی من خیلی عصبانی شدم وقتی داشتم راجبش تحقیق میکردم. شما نظرتون رو برای من بنویسید. گفتم منو یاد پرونده ایرانی میندازه، خیلی همزاد پنداری کردم. امیدوارم که چایتون رو خورده باشید. یادتون نره که سابسکرایباتون رو چک کنید که نپریده باشه، لایک بذارید، کامنت بگذارید، برای من نظرتون رو راجب این پرونده بنویسید. این ویدیویی هم که براتون میذارم آخر پرونده رو حتما ببینید. پیشنهاد کانال چای و جنایته و همین دیگه. الی خیلی دوستتون داره، توی قلب الی هستید. بای بای.